من هر کاری کردم برای خوبی خودتون کردم، ولی شما دخترای خیلی ناراضی هستین. به هیچ چیزی قانع نمیشین. باباتون از تنهایی در اومد. این بچه هم که الان صاحب مادر شده. شماها باید از من تشکر میکردین. برای این کارم هم که ساده شبرا و فهیمه چیزی نگرفتم. ازتون معذرت میخوام خاله، ولی اون فهیم است که شب یه دخترای 14 ساله رفتار میکنه. اون چطور میتونه مادر این بچه باشه؟ اون نه خودش 14 سال است و نه رفتارش. اون یه پرستار عاقل و با تجربه است. الانم که دیگه همسر باباتون شده. حالا شما دوتا باید اونو با احترام به این خونه بیارین، وگرنه تربیت مامانتون مسخره مردم میشه. نه چیزی از من کم میشه و نه از اون. کسی رو با احترام به خونه دعوت میکنن که لیاقت داشته باشه. اون با دعوت شما به خونه ما اومد، بعدش هی دور و اطراف بابامون چرخید. شاید از روز اول همین نیتو داشته. توبه کن. نباید به کسی اینجوری تهمت بزنی. از عقلت استفاده کن. مسئولیت خونه و سمیر رو به اون بدین. خودتونم به درستون برسین. بالاخره یه روز ازدواج میکنین و باید از این خونه برین. لطفاً خاله، شما نگران ما نباشین. ما به کمک کسی نیاز نداریم. حالا ببینین همه چی درست میشه. در ضمن من نمیتونم هیچ زن دیگه ای رو به جای مامانم تو این خونه تحمل کنم. این حرفو به دوستتون بفهمونی. امیدوارم خداوند شما را هدایت کنه. من که دیگه از حرف زدن با شماها خسته شدم. شکافته چطور میتونه همچین دختره لجباز و کینه‌ای داشته باشه؟ من که واقعا تعجب میکنم. سمی؟ نه این کار دیگه ای نداره؟ آبده لطفاً یه چیزی براش بیاریم، بچه ساکت نمیشه.